پنبه یا پخته یک نبات صنعتی بوده به سبب داشتن 150 نوع محصول از اهمیت زیادی برخوردار است. نبات پنبه یکی از نباتات مهم صنعتی بوده و این نبات پنبه در مناطق گرم خوبتر نشو و نمو می نماید و دانشمندان هندی را عقیده بر آن است که 3000 سال قبل پنبه در افغانستان کاشته می شد که بلخ و بعدها بغلان یکی از اولین شهرها بود که صنعت تکه بافی در آن تأسیس شد، ولی به شکل ابتدایی ریشیدن نخ و بافندگی کرباس صورت می گرفت. بعد از سال 1300 مردم به اهمیت اقتصادی و اجتماعی پی برده و یک نوع بهتر پنبه دانه بذری را از تاشکند به افغانستان انتقال و به زر آن اقدام نمودند. آهسته آهسته در کشف و پرورش پنبه مهارت کسب نموده و حاصل پنبه سال به سال ازدیاد یافت و شکل تجارتی را به خود گرفته است و اکنون بیش از 12 ولایت کشور پنبه کشت می شود. الیاف پنبه با بازارهای خارجی یعنی شوروی و آلمان و همچنین با بازار داخلی که پس از تکمیل 2 کارخانه پنبه در جبل سراج و پل خمری رونق یافته بود، پنبه به طلای سفید قطغن و عنصر اصلی در تجارت خارجی افغانستان تبدیل شد. در سالهای قبل از انقلاب ثور 75% پنبه کشور در حوزه اسپینزر تولید می گردید. قبلا در سال 1354 سالانه در حدود 163,000 تن پنبه دانه‌دار از ساحه 112,000 هکتار زمین به دست آمده بود که در مصارف داخلی و صانع فابریکات نساجی افغان پل خمری از آن استفاده به عمل می آمد و قسمت از آن به خارج از کشور صادر می گردید. اما امروز بنابر رکود فابریکات نساجی پل خمری به مقدار اندک پنبه در کشور به مصرف می رسد و مقدار بیشتر آن به کشورهای همسایه صادر می گردد. به خاطر پخته آمدم، پختی به خوبش میخرم، به خاطر توی است دیگه به اصطلاح زمین پختی بغلان باشه که یک ذره خوبش کیفیتش خوبش باشه. پختی ولایت بغلان بسیار کیفیت خوب داره، کیفیتش بسیار عالی است. به خاطر در سطح افغانستان پختی بغلان جوره نداره. در اثر کیفیت خوب داره، به خاطر کیفیت خوبش دیگه فعلا در افغانستان کدام کارخانه و نساجی فعال نیست. این پختی ما میره به کشورهای خارجی، کشورهای پاکستان و دیگه طرف شمال افغانستان میره. یک سیر پختی در ولایت بغلان به سیر 700 بود. حالا به خاطر که به کشورهای همسایه میره یک سیر پختی به 1500 1600 1400 رسیده دیگه. در بدل از این پختی ما از کشورهای خارجی به ما اینطور پختایی میاد که هیچ به درد ما نمیخورن. خب مگم مردم از مجبوری اقتصاد ضعیف است اون پختا رو میخرن دیگه. دیجا اگر پخته خود ما و شما به کشور خارجی نره، به خود ما بسیار خوب پخته است. خود ما این پخته رو که دیجا ما استفاده بکنیم، یک پخته 10 سالم توشک ازی خراب شدنی نیست. بیننده‌های عزیز شرق بر سلام، امید جور و صحتمند باشین و تا آخر برنامه ما را همراهی و همکاری کرده باشین. امید است که از داشته‌های برنامه که تقدیمتان شد یک چیزی برای آگاهیتان، برای علمیتتان افزوده شده باشه و از زراعت، از کشت، از کار، از تمام داشته‌هایی که در ولایت بغلان بود، همچنان از آبدات تاریخی شمرق که شما دیدین، یک جایی است که قبل از بت بامیان او تاریخ داره و از کوشانیان، دوران کوشانیان بود که شما در تصویر دیدین و در گزارش دیدین که امو شهنشاه با نمو لباسش عظمت خود در اوجا حکاکی شده بود حتی قبل از ظهور اسلام. خب تا آخر برنامه ما را همراهی کردین، سپاسگزار هستم از شما. ما امید بری داریم که ما را همچنان در برنامه دیگر که بغلان گاهی 2 برنامه خلاصه نمیشه، دیدنی های زیاد داره، جاهای زیاد داره که ما به او میپردازیم. امید داریم که برنامه دیگر ما را همچنان شما بیننده باشین.